تا حالا شده 1000 تا هدف و آرزو داشته باشی، ولی هر بار که میخوای کاری برای رسیدن بهشون بکنی، انگار یه نیروی تو رو عقب نگه میداره. احساس میکنی که میدونی چی کار باید بکنی، ولی بازم انجامش نمیدی. خب تنها نیستی. این موضوع برای خیلیا پیش میاد. اما امروز میخوام باهات درباره یه چیزی صحبت کنم که اگه درست درکش کنی، میتونه زندگی تو عوض کنه. اینکه چطور میتونی این چرخه تنبلی و اهمالکاری رو بشکنی و واقعا شروع کنی به حرکت به سمت اهدافت. چرا شروع کردن اینقدر سخته؟ بذار با یه حقیقت ساده شروع کنیم. شروع کردن سخت‌ترین بخشه. این موضوع همون چیزیه که توی فیزیک بهش میگیم اینرسی. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه جسم در حال سکونه، تمایل داره که توی همون حالت بمونه. ولی اگه یه ذره حرکت کنه، شتاب میگیره و حرکتش راحت تر میشه. دقیقاً زندگی هم همینطوره. وقتی هنوز شروع نکردی، همه چیز سخت و بزرگ به نظر میرسه. مثلا میدونی که باید یه مقاله بنویسی یا یه پروژه رو شروع کنی. ولی اونقدر سخت به نظر میاد که حتی فکر کردن بهش باعث میشه دست از کار بکشی. چطور اینرسی رو بشکنیم؟ خب حالا وقتشه درباره راه حل صحبت کنیم. یه راه حل ساده و مؤثر وجود داره و اونم اینه که باید قدماتو کوچیک برداری. 1. کاهش حجم کار برای شروع راحت تر. به جای اینکه به خودت بگی باید 5000 کلمه بنویسم، بگو فقط 50 کلمه می‌نویسم. وقتی هدف کوچیک باشه، ذهن تو مقاومت کمتری نشون میده و راحت تر شروع می‌کنی. جالب اینجاست که وقتی شروع کنی، احتمال اینکه ادامه بدی خیلی بیشتره، چون حالا دیگه توی حرکت هستی. 2. قانون 2 دقیقه. این تکنیک میگه اگه کاری برات سخت به نظر میاد، به خودت بگو فقط 2 دقیقه اون کار رو انجام میدم. مثلا اگه نمیتونی تصمیم بگیری که اتاقت رو مرتب کنی، بگو فقط 2 دقیقه مرتبش میکنم. معمولا همین که شروع کنی، میبینی که ادامه دادن راحت تره. قدرت حرکت و ادامه دادن. میدونی شروع کردن مثل چی میمونه؟ مثل هول دادن یه توپ توی سربالایی. اولش سخته، ولی وقتی حرکت کنه و شتاب بگیره، ادامه مسیر آسون تر میشه. برای همین باید شروع کنی و شروع کار رو تا جایی که میشه ساده و سبک کنی. مثلا به جای اینکه یه پروژه بزرگ رو شروع کنی، فقط اولین قدم‌های کوچیک رو بردار. کجاها میتونی این روش رو به کار ببری؟ این تکنیک‌ها تقریباً توی همه چیز جواب میده. مثلا درس خوندن. به جای اینکه بگی باید کل فصل رو بخونم، بگو فقط 10 دقیقه درس میخونم. یا توی ورزش کردن. به خودت بگو فقط 2 دقیقه شروع به تمرین میکنم. یا توی ارتباطات. اگه میخوای با کسی تماس بگیری ولی هی امروز و فردا میکنی، بگو فقط شماره‌شو میگیرم و یه جمله میگم. همونطور که مارتین لوتر کینگ گفته، لازم نیست کل راه پله رو ببینی، فقط اولین قدم رو بردار. وقتی یه قدم کوچیک برداری، قدم‌های بعدی خودشون میان. فقط کافیه که شروع کنی. پس اگه امروز داری این ویدیو رو میبینی و هنوز کاری که باید انجام بدی رو شروع نکردی، ازت میخوام همین الان یه قدم کوچیک برداری. مطمئن باش وقتی شروع کنی، میبینی که ادامه دادنش خیلی راحت تر از اونی بوده که فکر میکردی. یادت باشه بزرگترین موفقیت‌ها با قدم‌های کوچیک شروع میشن و تو هم میتونی بهترین نسخه از خودت باشی.